نه چند بار تکلی ها چند بار بابو روانی گو دایم از آقای تو دویت من سندونه من نیر آزایش نیستم نیره این زمان رضا نیره ما رضانی میذاره بس چی کنم من دوای کنم فکر نکنم میتونم ده سلام امید خوبی؟ خسته نباشی چی نرس بشی آه تو دست کنی ها فکر زیده نمیدونم من نبوشه ایدونی زیده نمیدونم من نبوشه بابا شبرا بشی وای دیونه صفه بشی اصلا خورمت کنی من دیونه کن سلام خوبی؟ بفرم باشی دویت آدم نیست حوصله زربست نارم حوصله زربست باید یه زن چسیب نارم ول کنم ورد نظام ما به تای سر طرف نظام چه نبود؟ نظام چه نبود مثلا؟ چی؟ چیزی نیست که چه صافه چی؟ بابا تو نرازی رو قیافه جانم نرازی رو نشی اصلا سیدت کن خواهی بزنی سیدت کن قیافه جانه چه صافه یعنی خیلی رانی نجامو روانی تو خود کار کشی در مازاره بود و دست خود بسیم زنده و دست خودم رازانش کن با دست ثابت کنم هرزش ایگاه گوش نکنم ایگاه آزارش نکن تو خواه آزارش کن با دست ثابت کن ورد بایو بیافت تالا ما آیا دیدی هستن آقا طاقت ندارم داخل زنده بود فهمی؟ خوبی دولی آقا تو صورتی نه چه خوبی آبر بود ولی سیم خوبی سی تو خوب نگی از گفتم یا همه چیز در بسی کنم هر اتفاقی به دست سر چی میارم یا دست خود برای مزاحمه تا داریم به آزار برسم نظر نیش با دست ثابتی کنم تو چی باید دوید چی کار بیا انجام بده دارو بره و تو که الان پشیمونه بود و هیچ برای حسن نره بس از یادابی کار بچدی به بسیم زندو و تا سالمه تو خون بجی بابا بیری خفت چه بجرم مایزر بسی کنم خود کورا بیری میبینم چه از دم روانی روان سری چه آشخار کنه مقصد ترسل بکن روانی جان و دیگه من رو دایم آزاد کن نینه زنده می نبور چی؟ هزار سال هم بود نیر و نینه مزر بسی کنم نیر روانی زمان دویتون آزار نیکنی و مثلا سیزه آزارش نی سیزه آدم آزار برسم نزنده یک کارت نداره و نینه ایس بیره و سرش من بیاری اچه به بلنده برون و مقصدی که مقصد نبیر بلا و سنی آردم من شناسه در بس کنم اچه با ته صحبت کنم سیزه به حسد دایم آوردی آدم آزار کنیم نیتمیزیم بشینه سر تو کنم سب آی با ته صحبت کنم روانی برو دایم آزار کن آده آشقا تا بیومزی روانی بواده نیره بده بابا قرآن سال نزنی بره نیکنو بابا
دومه از بلا واسه نبام پشیمونو ببرندی خود خدا ریجیشه نروزی قیافه کیان نروزی رو هیودا زن نه آرمی تو هیولایی اما چه زاره باسی کن زون ندارم با حالا از خوب رو آزارش آیا من چه کنم من بگوشت نیرم من تو نیستانی من تو نایمی آه روز دوی تو اومد از ایرو به نگه یه معتادی اولو بستیم نو مسراغام کوره تو دوری داری من کنی؟ کوی داری من داخل زندونه چی بسر دندو سه خاطری بسر دندو اون داری من نسا چشیریم داری دارو داممو دوباره داخل غذا برو و امید چی تا بچه چی مسخ بکن امیدم مسموم دارتون داخل غذا چی ماش نخ امیدش مسموم دیروز پلی سرداشش دوم سلام بزنی کاری دوشی شاک کردی بعدش برو داخل زندونه ای تبر آزارش کن کار جنده کوری بیچی تو دوید چردی دوا بی هیچ برای واسه زینش نروده واسه خشن نروده هر چی صبح تراشی کن که تا چی زنم بعد دایم آزارکی زمان روزانی آزارش کنم برای باش صبح اصلا خدا بر آزارش که چی آزارش روشی نوابی مدام از ایران همه زندانه ها داخل زندون که دارم کارو چه صافت آره چی داروخه نه چی باید برای واسهش نوری کار جنده کوری بیچردی ما چردین این کاره تو داخل زندون کار که آزاره بگی نداری چیزی میمانه دروزه بخوم یه معتاد بدبختی از اونو بستیم بدونم از ایران ترای بسیجم زندون زنت حقش بی زنت دارو داو دوره چه بچه مان از بین بوده من هم قضیهش ول نکردم پاسگاه ورد میره دوش برداشت بردشه تو خود زینت نیشناسی دوارت نیشناسی چقدر کار احمقانه کنه خود نونسی یه معتادیم ها او بلوم نون بلوم دون بلوم الان زینت داخل زندونه اگر ایخه کسی او قضا باید بده زندگی انجام بده دوارت میرنه می هیچ نیازی به دوارت الان اینا رو تیم آساده برداشت باش هونه خود نون توشت کنه بخرید این دوار ما تا 1000 سال هم ایره بود و زندگی خوبی هم نداری چه اوزار ها بریش ندی همین آشت همین کاسد اون دستی بود تبار زاد به دارم آزار کنه رساله چی کنه رساله چه عاشقا ببرید زران آزاد سن آزاد کنم ببر آزادش کن من یه معامله چیردم که بخوام بخشمش زینت قصد قتل به سیمان داشت بی من که نیفهمی که الان نزدیک 50 سالته آدم نخد قدش پسش بی نره و ببر آزادش که بخوام یه معتاد بدبختی الان خیلی سی سال داشت حالا یک کار اشتباهی چه؟ و الان من سی سال داشت بکنم سی تو چه لازم داری؟ چه لازم دارم؟ ها او بدم نون بدم اگر هنبوم اصلا بدبخت رو اما هر کاری که خواستید انجام بده دوارت وردار باید دوارت وردار باید مورد نوتوشت کنه قضا ورده ذات ورداره دستا بجره اینا وردار باید دوار زینه تنه ببر بشکو وقتی جلوی زن تنترسی بجری وقتی معتاد بیری جلوی زن تنترسی بجری خوبه ایرو و زنده به دخالتی که باید همین بدان ازش برد بخواد خدیزه بخواد منم کویا دخالت میکنه یه حکیمه نیخی خدیزه نیخی داره زینه خود برو داخل زنده واسه دارم چه مشکل ما برو دست خود روزان به آزارش باید صحبت که آزارش بیایی تا چی کارت کنی او آقای پراتور شاده آقای پراتور براش توضیح بده که زنش چه کار احمقانه خواست انجام بده زنش قصد قتل بچه ایمانه بله بله آقا زنده دارو داد به این دختره که بچه حکیمان از بین بره
حقش بود که بره داخل زندان. همین تمام. این صورت نه تو دوشی برای تکی اصلا دوی موردی آشخا تو رای پلیس علاشی دوی منه برده میا پیسی داخل زنده فراتو ستاقسی داری یک شب زال بره یک پیسی دار زال بره آزاری ها اش بود زال بره آزار مثلا بیا محتالی حوصله نه مریضم این تماس باواست یا برای رضایت زنان آزاد کنم در زندگی بود آقا تو بچه نیستی تنها نزدیک 50 سالتی مگه عقل بچه الان ستنه ایگون زینه قتل بچه ما نداشتی عقل ما صرف نیست و چه فرقی نی ما بیزنه ده زنده ما تو رب نداره تا اگر مردی بیری جلوی زن تجربه چی ایرم مزامی ما رو اگر مرد بود وقتی میتونی که تا زن زب کنی زن مسئلیه مجبور همین آشت و همین کاسته تو رضایت بزنن آزاد کن باید در راست تازش که آزارش کنه نمیدونم محتالی تو در بزیننده با نیا وزیر اما باید آساده من میتونم برم سریو و در کتور بره باطرم خو از این یه رای آبیان دومن بزنه به چهار مردن از اون من این خود بیا وزیر من تو تا سال مردم بیا وزیر پشیمونه بو بیان دومن بیا وزیر بگم معتادیه دیدم نیا باید اصلا دیگه باید در جلو ببز. برزیلو صحبت که بای ما ایگه محتا در عرضش بعدتنه بعد به احترام از نشینه یا باید در مازار کنی من داخل زندون بابا بگم این دو روز از این پیشتنه نه داخل زندونه بعد داخل بیتر خدا میشه چی کنی باید صحبت که تا آپا خوش بیسته برای امضا کنه آزار ها خوش میگی تا زندگی تو آتیش بیشتر کشیده نبوده دوباره رضایت به زرا آزاد بود آقا تو خب بچه نیستی بچه نیستم. نیستی دوباره آقا زینت قصد داره زینت همین الان برن آزادش کنون باز ایمان رو نیکنه تو وقتی جلوی زن تا نجرفتی خواست زنده ایمان خراب کنه اوسیه تمنایی که برن آزادش کنون زنم یا سه زنه به تو برش میخواد یا سن میخواب یا نه خب ارزن نداری زفتش کنی مجبور یه سی و والیبال خب بیا زیر خواهر ما صحبت زفتش کنه کنی نمیره که نکی بخیار رئیسه برم آقا اکارت چی آقا بیا وزیر محتاط به اصلا خورد مکده بگو چیو بگو چه تو بیا بیا وزیر یکی چیو بگو چه هستن بگو چه هستن ولی من رضایت به زرا آزاد بود بابا هر داده بفهم روانی یکی بود تو یا اصلا ساعت من تو یا وزیر آزارش کن من باشی خواست زن اون درار سلمو روانی جان بایگان با سری هر داده بفهم تا زرا آزاد نبود ما میری اگر کار چی داری ببین باطنا اگر کار چی داری چیزی لازم داری من در خدمتم اگر کار از اینه چه زنت آزاد بود من این کاره نیستم اگر خودت داری برای داخل زندون آزادش کن من هیچی به تو لازم ندارم تو سه داری که لازم داشته بود ما زرانه بیا رضایت به آزاد بود همون رسوایی کنه من که متعالی چی به حرفت گوش نکنه زینه دارم داخل زندونه چی دارم غذا برو به تو او زینه چه مدینم او زنی چه مدینم اگر پیشت نبود به نفته و دونات و سلا نیتری یه کاری انجام بدی جلوی رو الان بره و سلا خود مواد تا بچک بره معتادیت انجام بده هر جای دنیا دوست داری بره داخلی زیادی مکن اگر نبود اصلا زندگی ندارم دختری مکن اما زهر ما الان حرفت سنه الان حرف ثابت سنه حرف اون اگر دوست داری بیان دومه دعوا کنم به تا بیان سیرسی بزنم ماز بیا وزیر بیا وزیر بیا وزیر بیا برای رضایت به زرا آزاد بود بیا وزیر او تو زنی چی صافه بای تو من یا به اسپیه بیا وزیر الان ست با برای رضایت به زرا آزاد بود ما 300 هزار همین چه دیو هیچ روش سفیده
بچه طوری ایزنمش که هم میره پشیمون رو بوی چه غلطی کنه بشه سفیره رئیس ریمانه بسینه زندون بخون یه محتاط بدبختی هم یه 2 روز خبر به هیچ زنده ایم ندارم با آتش کشیدی هم زنده دور ما به آتش کشیدی هم زنده خمه به آتش کشیدی خود انسانی خود آدمی ایگام زن دخ خود به تیمن از بین بوره مثل تا بیلش تا میرمان ساره شکایت چردم هم رفتم پای شکایتم چه داخل زندون این زمان آزادش نیکنم کار بود بچه یه مشکلی براش افتاد اسی کار بچه بچه سالم خودم سالمی بچه این سالمه اگه اون موقع تو دارون رتی من او قضا تشیمه وش بخرده بچه از بین بره اوست زمان من چیده اوستی گفتی چه ها اوست زرا خود دوی مود داخل زندون می سنو می داشت نه چیزی داخل زندون بود اوسه برای آسر بچه برانه ها انا داریم داخل زندونی فهمی؟ آقا هیچ کاری از دستمون برمیاد به فعلا ای دارم ساختمون درست کنم از یه چند روز این دور تو مثل آن منه چه نیره درستش بکنم اگر او زن تو داخل زندونه کاری سی تو انجام میده آزوغه راستی چی داد این دور تا وردا بود زاش هر کاری که خواهش انجام دوباره ما تا زمانی که مهریش کامل ندی زنده ایت همیچنه نابوده و تنام برا من گوشه یا برا رضاد زره آزاده بود بچه یکیمه هم سالمه آقا تلان پاد لب و گوره تلان ریشت سفید و بیه من نیخوام ولی سون باید ذره بس بکنم ذره بس تم باید هیچ سودی سیمه نداره اگر واقعا راستی گوزد تا این خیبر داخل زندگی باید برا رضاد زینه من زنه بود هی سیده گو اش بگه زیر برا اش بگه زیر برا با قرآن اصلا و پول همیزه سیال مورد اش بگه زیر برا اش بگه زیر برا نیره من زینش آزار کرد اصلا من زینش باید چی داخل زندون بسیزه برای دست خود آزارش کن دید روزی اصلا زنده ایمه گوش کشیدی تو از روزی که ما دوار خدیجن آوردی زنده ایمانه هم خش نابود شدیم هم ایمان نابود شدی تو لا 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 باطنه نه بنده هیچ ساره حتی زیر برای بنار سلیمانی ها گرم بخاطر باشی داخل چطنه اشتباه شد لو رزاد رزاد انت مصفى واصل او سلام نار بس برا رضا کو ماشین ندارم الان برا بی چند کیلومتر دوباره تا شهر بس برا الان پیاده برا یا ماهی چرای پیاده برا ماشی چیار که مال داره برا هر موقع ماشین آوردی میرم به بابا خودت برا باش برا تا فعلا شفت از این چند بکن برا برا لا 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 تو برا فعلا خودی از دیگه رو سر و زینت بزن داخل زندون برا از همه قضیه ای سنه آزاد ایبو نیبو برا نه داخل تو زندانه نه فقط علاش بود دیدیو برای خودش کارم دارم سازار این هر چیزی که من این ما سال از این سی دورمون اساسا چه نخواده منش زندگیش نخواده منش زنمون هم چیدم زندان کار اشتباهش ها چردی اشتباهی با چه چردی؟ اشتباه خوزی دارو بری بسش بچنه اشتباه چردی خب بچه سالم الان اشتباه چردی خب باشد امید این خب بسش بینی غه بچه بریم راست داریم را داخل زندون یعنی میداش نه چیز داخل زندون برای کار که تیتره که برای آزارش کن باشه من سراغش من سراغش من اگه صد زاس وال بسونی آینو چی تیچشی هر رو خب خزالت نچشی برای دنبالش منه چی محتاطم چی برای داخل زندون دنبالش کلام قصرت تی برای السلام از تو خود خزالت نچشی بزنده یه چی دخالتی کنی یفهمی؟ الان یادم سرش ماشین با بره رضایت بدی بچه زنت سالمه اگه
اگر به بین برای حق داشتی زندانیش کنی او مردم مردم پاپرم داخل زندان استریش بزنم و نانستم ایدر خانبادمو بگی مرتی باید در بس کنم راز غزال درم حال منی تا خدا حافظ برا کار چه آزار باش چی برای چی بستم شما مثل دارم رو چه صفحه تا با اون مگه زیر بازار پست محله نه چه تمام دست ده هیچ چیز برسی من نیستوسه تو خودی برای صدای موری تو خودم برای آزارش کن این فهمید تی برای کنار صدای موری هستی دای میریم یا اون دونه تی میرش میفهمی روانی جان را بزیر برا مداخلی را بزیر برا آمد دیگه خواهم باز رو بس کنم میفهمی حتی با اون مگه آزارش که محله نه با تو صحبتی که راه می خبر مدارم چند بره واسه بیارم ما حتما بابا تو رو بس کنم روانی جان بابا تو رو بس کنم زیاد بگوش نیکی نستن کاشه از زنده خشمی عاشقات زنده خشمی نیاری بعد وقتی باید داریم بکشی سیاروزی باید داریم بکشی نیرو فقط بریم زاید رو دوزاره بود من باید میرم آتازی من دخالت نکنی میکارن باید من چه داشتی باید توی مزندون من باید میتونم من بود نیرو باید نیسته باید کنم جان دیگه عاشقات رازی نیره بسی رازی نیره رازی کنم ما حتی با خزان خواهی با صحبتی کنم کسی گوش میکنی مرده نکن وای سر چه صفحه یا دیگه داری مزار کن من نمیسیسه کسی گوش میکنی الان بخواستم آزادی کشیده من نی به اسمش داخل زنده فش آزادی مادره نبو اصلا تا وقتی من زندهیام رضایت نیده خب بچه من نمیده یه بار اصرات کنه میفهمی من نیم چیز ما اصرات کنه هیچ زمان نیم میفهمی اصرات تا این میمیره هیچ وقت داشتی من دایم اصرات نکنه دایم من رسا قضاش ماخر نیخری چرا باید بیو داره دایم من دست خود آزاری که یاسد در بسی کنم خود کاش که حرفم خود جان دیگه چه صحبت با ده صحبتی کنم بابو دهیستی همینو چرا وردی خدا نشکرش که خود الان ایره و ولی گردی تا الان با داخل زندون بگیره بیاره معنی سکوتا
گوشنیک نمو یا باخلاص برا اوه او باخلاص برا استودر در باسی که اصلا گوشی نیرمه ما خسته بوده خسته نمیبینی بشی تو باشی تو نیست تو بشی جیانی رو چه سابقه کنه مقصد تنی مقصد خودو بچه تی داخل چه چنده رمانی بشی رمانی جان مدازه تت نیزارم یه زن شیطونی چه صافتی بشی رو چه خزانت چشی یازی زنه دامه درست یازی بابا یازنه دامه درست کن نتی خامه در بس کنم من خبرت دارم نتی خازنه خش نروشم اما نمیان ساخته این توت درست شدی بی برم پا اما زنه دامه حالی کنم ده خسته بیرم خب بای پدرت برفتی من الان پدر نمه بیرو باش برفتی او قضا بش بدی باش برفتی نهار درست بشه ایسی شوم درست بشه ایسی محافظش بیدیه الان واسه تیمو چه صافتی جان واسه چه برم آفده بود تاختن بسم زندون بر من استخبه بوم زندون من به داخل آزاری از آزار نکید آزار مثل به راست یار تا دست خانه آزارش که یکی زنده خشبی باید با نیسه اصلا داره روی داره چی داره مثل به داخل زندون که بعد تصفت یه زن چه صافتی خود بش بفهمی باید ثابت کنم تو خودش بفهم من بمیزم زرد مجشه تو چی؟ بابا اکو باید ثابت کنم نمانده به خب بشینی برو بر بایو یا برا ده ایتون زنه خشنه چی داره داریم داخل زندون یا برا دری کن وای تو یا برا دری کن خوش بش بفهم بچه نسامنده من داخل چه چمته ای فهمی؟ خب بابا ظالمت آزار بود ظالمت آزار تا نمیده نچه دام باشی من خیلی هم دونه خبر به اخلاق ما دوری خوب خبر داری به اخلاق ما یا برا ده یا برا ده همه تیشه نگاه میدی دهنه یا مادر باید بزر بس کنم یا مادر چنه چی نیچی بگو ای فهمی زنده امری نابود شدی زنده امری نابود شدی باید ببری سایش زیرش هم داره باید تا زنه داخل زندونه نتایی خیمانه بدبختنی ما کوی بره رستت آوردیم ها زهر ما چه صفتی جا زنده امری نابود شه خدا آقای رجیشن نخوردی یه قیافه جان نرازی رو یا پختیه اصلا ببین چی کارم کنم. نه تصفتنه تصفتنه یک تو مادر نشکنی وقتی اینطوریو. ما اشتباه کردیم. خب اصلا سالمه یا ماشاءالله. ولی اضافه کن دادم آزار بود. الان نگوی سالمه. الان نگوی اشتباه کردی. آرمان گران دارم. من آرام مبدی بخواد زنده خش داشته بود. گفتم رابط زر بعد سیگار من دارم
شدی و دست خود بسی داخل زندان برو دست خود امضا کن دای مازار بو برو با دست صحبتی کنم زیتی گوش نکنی حرف ما یه امید بزنه گوشی کنی روانی و قیافت چه صفت برو بابا بعد بکنم با چی؟ روانی گوش نکنی صرف ما زیتی به حال ما گوش نکنی چه صفت بدبخت هر گوش نکنی زیتی همه سایزر بس کنم زیتی خود بدبختش کنم مبرم زاکت آزاره بو برام ببیزی میرم اما تو دلت نخواه بزرگسال ما دیگه بیا ما دلت نخواه اون قیافت جانچه ببینی تو رب نه بچه این سالم بانو و دونی محل بره و سفت یارم فهمی؟ هیچی دبی والا ندت کنی چه هم گوش نکن از صحبت باز کن از این باز صحبت نشد یازی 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 جانی نکنه سر یازی کنه نزامه یازی جدیه تا من دومن تاثیر با بزنم قیافه جلده میتونی سکرتی کنی من رو باید ضربت کنم زونه دارم سعی برای که اصلا دایم آورد گفتی پشیمونه نیکنم یا کش بدون برو سر من میخونی جوی آره مثل ارزش نداره آره مثل بیارزشه تو دلت نخواد تو زنده خیلی داشته بود اگه تو خواهد اصلا سلامت رو کار نداشته بود دست خود در زن به تدای مازار بوده کار ندارم برای زنده خود انجام میدم رومانی جان زو حرف نبره تو حتما باید کتایی بخری تو تا کتایی نخری آدم نیست تا کتایی نخری ساکت کسی نزنه سی بطریان ساکت رایگم ساکت بمون هدیا او برو بابا ریختش
ممنون دستانک ممنون دستانک ممنون دستانک بشین بشین. بشین سر بشین و قیافه روانی بشین بابا دست کنم بزن دای بازار کن برده مکو دست خود دای بازار که همیسی سر بس باز کنم بشین تو فدیا تو فدیا که آدم نیست ممنون دستانک ببین حالا من برم سلسو بیان دومن باید ضربت کنم این دفعه رم بالا اگر داد بیداد اضافه بکنی سر صدا بکنی بگوی بیا بره دویم آزاد کن اوسیان پایین جوری زنمه چه صدای سج بیدی بعد گفتم اوسیت نه من باید رو بس کنم این فهمید درومی رو باید ضربت کنم بدم اتیا بدم قیافتیا بدم رفتارتیا من اوسیم هستم اما چادره بشی اما چادره بشی آرده سجه بیار چادره بشی روانی میرم ما اصلا چیز رو بس کن صابره دای مازار کنی نه ما اصلا میتیت مگو نه ما اصلا کارت نراشته بود و بایو درست چی خواهد دیده؟ و ول که از سامن خون نکن وای تو چی به دست زنه من نه تا تخته بدم داری تو بدم چه سبب رده زنه به نابور مچردی من بدبخت مچردی سیزه من نابور چی فهمی؟ آخه دارم آزار کن باید دادم آزار بود اگه نورده آشقا و ول کن نگفتم آشقا یا باید دادم آزار به چی کنی؟ خب بشین وردی سر رخت زن سر رخت واردم چیله بشین مخو بشین سی جدیشش بدم
ریلیشه نخواه قیافت نخواه. قیافت نخواه. تو فیر ریجیش بیا تو فیر رید بیا و آقا میده ما یاره دایم نازم. دوی شو وقت دوی شما خود پینا. شما قیافت مهم دار. شو به تخته جپو برام بسر کن تو زنی باید صحبت کنی. هزار خش باید صحبت کنی حالی نیبو. و برگار باید صحبت کنی حالی نیبو. تو زنی بیفته ها؟ مازار باید نیم باید دای مازار کن. برای زنی داد دای مازار بود. برام باید دای صحبت کن. تو حرف من بری. ول کوست نارم ول بلندتر نمیشه برام هر خوش من بلندتر برام میتونستیم بیست سال آخر صحبت کن. هرچی از آیم میتونه بیچاره کنی. بلندویه مثل میوه می نکنم اینو کار بکن. بیرو. من بیچاره نکن. بیرو. چه صحبت؟ من بیچاره شده. عاشقا. فقط با سارای زده بره نبود کنه. روانی. آردی. آردی. دست رو مزن. یا خوش قیافه خود کن بیست سال میافه بیست سال بر میافه. یه را. ده. بابا بای. اگه بیا برو بابا نیر. هیچی نیر. برو بابا نیر. یا خوشی آدمی بی بابا. من صدیقی را. یه را. یه را. میزن یه. برو دای مازار. نه برو دای مازار. اوه این زرزره نه شو وقت تو دویدی کار بیا انجام بده چلان پشیمون بود بابا دست خود بسید مزنه با در خودم رو بزار بده آزارم. آدونی رو من هرچی بچه من ازیتی کنم. ببره. شاید او روم مرده بوم دویت آزار بود تاثر من زندگی دویت داخل زندون باب بپرس تاتا چه کنی؟ تاتا یه بشینی منه بزنیم نه؟ تاتا بشینی منه ازیت کنی ها؟ همینه خیلی؟ نزن. نه تو کنم نزن. برو آتیه. بابا سارا بشین سارا بشین عرده. امرو منه زنه. برو بابا. بابا. شبریدی دامکو. ایام یه خواست زمون درار سرمون چه صافه یعنی مزامه و بید دوی سفید فقط این عمره مزامه کیلو زنده تسیایی از چه صافتی
بتش خانه میبین ودي يا أوي الزارة ماري يا أوي الزارة ماري بخرون باي سنة غير بيش نفهم باي سنة اینو بخری یا مته بعد دیدم نمیخوام با در کنار که این قیافت چی بینم قیافت این سجده رو سگ میخوام با در بش روبا میره روبا این میخوام با تو ضربت خود زونه ده این چند هفته ای دارم یک کاری کنم ای تو چند هفته دارم مثل یه سری زحمتی چشم هیچ کاری انجام نمیاد همش به خاطر تو که مزان بود اگه تنها مثل مادرت بوم زندون اوس خیانه ها میتیس قرت ببین داخل زندون ماشمه دای بشینی زنی چه صافه کار نکن بابا اینگاه تیاش دارم بزنم روزی چند بار که تاج بزنم تا دوی مغزم که تایی چی بگم روزی چند بار که تاج بزنم چه عالمی بود نه خود بگو بعد به هر اونه که تا چیزایی دوی مغزم مادر تا آزاد نیکنم عدیس آزاد نیکنم تا وقتی ما برمزر جید اوس مادر تا آزادی تا وقتی ما رمزر جید اوس مادر تا آزادی نه ماسه دیگه ما در بس کنم زونه اگه فکر که عکس سلتی کنم چند بار که تاج بزنم خا گاتی علی واو دای تا آزاد بود چه سولیسی تو داری ها متاسفم چه پدر تیبینی او را زحمتی چشه بدون یک چیونوی بدون زنش برای کمش بود بدی اصلا فکر بکن مادرت مر فکر نکن مادر داخل زندونه فکر بکن مادرت مرد برای سر اون بود محتاط بزن خود بمیری آشقا در بای مادر صحبت نکن یه چه اوسط نارم هستن یا فکر ندار را میخوازم بخند خدا منو بکش برا خدا منو بکش برا شده نماسم ایتنا یه دفتر بس کن کرده دفتر بس کن کپت سخته هر ماه هر روز در بسی کنی کپت خزادت هی چشم هی که تشتیز نمه خدا خزادت بچش بسته تم آدم بوسته تا چه هی ور گر در بس کنی آخرش این در بس تمومی بود این نبا ادامه داشته بود بهتره که همین روز قطعش بکنی بهتره همین روزه چند بیاریم
صحبت کنه چی گو خمره صحبت کن تا دائم بس داخل زندو اخی زنده خرج داشتی با چی مثلا که دائم آزار کدای چی من تو مادرت هیچ کس حرف ریشاتا حساب میده تا وقتی ما زنده یا مادرتن داخل زندو بفهم تا من زنده مثل زرباس کنی که چی ما آسای داشتی نیلا یعنی مقصر تو نبیدی که مادر را بزندون ها؟ یعنی مقصر خوش نبید را بزندون ها؟ هیچ کاری بدون دلیل انجام نمیدی بفهمم بفهم آره من دوناش مقصر بی خبر آزارش که با تا سالمه خدا سالمی نه ماشاءالله ابدا سقابوس یه چیزی بی که صافت نه چی دائم منشی رو داخل زندون پیدا بشینی سیکم نه فدات براستی ها من یه ثانیه واسه هم هست انتخاب یه ساعت داره بسی کن خود زونه دارم